یا آخری برای خودت چشم. اینم از این. به بچه شود. خب ببینیم اینم از این. حالا آخری هم پر میشه، خیالتون راحت باشه. نکته بهتون بدم به اون خانمایی که میگن ما چاقو بزرگ دستمون میگیریم و دستمون درد میگیره. نوک این چاقو رو ببینید، میبینید نوکشو؟ این هم برای خورد کردن خوبه، هم برای برش دادن خوبه و کلا چاقو خیلی سبکیه و خوش‌دست. میبینید چاقو خوش‌دسته. خانم‌ها اگه چاقو خوب ژاپنی میخوان حتما اینو انتخاب بکنن. اونایی که میخوان یه چاقو همیشگی داشته باشن، یه مسقل و به راحتی تیز میشه. میخوام امروز بهتون یه بادمجون شکمپر آموزش بدم. 1 2 3 درست میشه و خوشمزه. دیگه نمیخواد وقت زیادی تو آشپزخونه هدر کنید. منم وقتتون رو نمیگیرم. بریم سراغ مواد اولیه. اینایی که میبینید به این شکل در اومده قبلا بادمجون بوده، سرخ شده. اما به چه شکلی سرخش کردم؟ با حرارت پایین اجازه دادم سرخ بشه تا کاملا داخل بادمجونام نرم بشه. حالا زیاد وقت روش نمیذارم، بریم سراغ باقی مواد. گوشت چرخ کرده دارم، گوشت گوساله است، قسمت پرچربش هم هست برای اینکه خوشمزه بشه. اینم تقریبا برای 4 تا دونه بادمجون نیاز به 250 گرم گوشت چرخ کرده داریم. البته پخته بشه یه مقداری هم کم میشه حجمش. 2 تا دونه هویج داریم، یه نصف پیاز داریم، فلفل دلمه داریم به اندازه 1 کف دست کشنیز، 2 حب سیر و نیاز به 1 قاشق کوچیک و همینطور یه چاقو برای برش دادن. عصاره گوشت دارم اینجا. هر عصاره گوشتی که دوست داشتید استفاده بکنید. سعی کنید که MSG داخلش نداشته باشه. MSG چیز خوبی نیستش. پودر سیر دارم، پودر پیاز دارم، زردچوبه، اورگانو، فلفل سیاه و همینطور نمک و فلفل. مهمتر از همه یه رب خوبم نیاز داریم. ربی که به شیرینی بزنه نه به شوری و ترشی. خب این از این. میام اولین کاری که میکنم خیلی زود میرم سراغ کار اصلیمون. این بادمجون رو میبینید به این شکل میارم. یه انگشت از زیر پوست بادمجون از اینجا یه برش عمیق میزنم، نه برشی که به پایین برسه. یه انگشتم اینجا رسید دیگه قطعش نمی کنم. حالا کاری که میکنم از قاشقم کمک میگیرم و میونش رو باز میکنم و زمانی که دارم باز میکنم به همین شکل فشار داخلش میارم. میبینید فشار میدم تا اینا کاملا له بشه. من خوب سرخش کردم، به همین اندازم کافیه سرخ کردنش. با شعله خیلی کم سرخش کردم که داخلش نرم بشه. داخلش بس حجمش رو بزرگتر میکنیم به این شکل. میبینید که گوشت چرخ کردم اون وقتی که مزه‌دار شد داخلش جا بشه. این از این. میذارمش کنار و میام سراغ خورد کردنیامون. فلفل دلمه خیلی ریز و نازک خوردش میکنیم. البته آب این ما میخوایم استفاده بکنیم. آبش به عنوان سس مصرف میشه و خوبه که اینا رو قشنگ خوردشون بکنیم تا خودشون نشون بده. برشای به این شکل برش میزنیم. اینم یه تیکه فلفل دلمه برای 4 تا بادمجون داشته باشید کفایت میکنه. این از این. و میام سراغ پیاز چاقو رو. میبینید حتما این چاقو بگیرید. این پیشنهاد یا سرآشپز بهتون سالها تجربه، نه اینکه حالا کمپانیش برای خودمونه، نه، ولی واقعا اونایی که همیشه میپرسن چاقو خوب چه ویژگی داره، یه چاقو داماسکوس میتونه یه چاقو و یه رفیق همیشگی باشه. لوکافتر کردن آنچنانم نمیخواد، تیز کردنش. بعضیا میگن سنگای آنچنانی میخواد، نه اصلا همچین چیزی نیستش. خب این نصف پیازمون، اینا همه برای سس استفاده میشه. فکر نکنید اینا رو داخل گوشت میخوام بزنم. میایم سراغ هویجمون. هویجم سعی میکنیم که اوسط برشش بزنیم به این شکل. هویجم اوسط برش میزنیم. من کاملا و بهتاشی شستمش، پوستش هم نمیخوام بکنم. شما میتونید این کارو بکنید. خب اینم از این. اینا رو هم به صورت نیم بند برش میزنیم تا یه سس خوشمزه داشته باشیم. در مورد پوست کردن بهتون بگم، کلاس آشپزی اینجا تو استرالیا میرفتم. یه بار کم مونده بود از کلاس سر دور ریختن پوست سیب زمینی اخراجم بکنن. حالا تو ایران مده که پوست سیب زمینی رو به چه ضخامتی میکنن، ولی اینجا خب اساتید ما خوششون نمیومد که این کارو بکنیم. این از این. پس تا اینجا داشتید. میام سراغ سیر. سیرمونم مخصوص چیه؟
سیرمونم مخصوص سسمونه، فقط این سس خوشمزه است، از موادش معلومه دیگه. ما اینجا کاری نداریم، میریم پای گاز و باقی مراحل رو بهتون اونجا نشون میدم. گیشنیزم هم خورده خوردش میکنم. گوشت چرخ کردم اونو تفتش دادم، هیچ روغنی هم بهش اضافه نکردم، کمک کردم که روغن خودش کاملا در بیادش و نمیخواستم زیاد پر روغن بشه. این از این. حالا نیاز داریم که یه مقدار ادویه بهش بزنیم. نوک قاشق زردچوبه، نوک قاشق اورگانو، نوک قاشق فلفل سیاه و پودر سیر. پودر سیر من خیلی کارش درسته. اگه پودر سیر خریدی حتما به رنگش هم توجه بکنید. بعضیاشون تقلبی هن. ما سر خودمون هم یکی دو بار کلا رفته موقع پودر سیر خریدن. پروداکت ترکیه‌ای هم بهترینشه. اینم پودر پیازه. اینم پودر پیاز. نمیخواستم پیاز بهش بزنم به دلایلی که خودم داشتم و میخواستم یه طعم متفاوت ایجاد بکنم، مثل همیشه نباشه. اینو یه تفت کوچیک میدیم، زیادم نمیخوایم آنچنان تفتش بدیم، یه تفت کوچیک بهش میدیم. حالا برای اینکه رنگ گوشتمون تغییر بکنه نیاز داریم که فقط به اندازه یه قاشق کوچیک رنگ گوشتمون رو تغییر بده. نیاز به رب داریم. این برای گوشت چرخ کردم. اینو تفتش میدم به مدت 4-5 دقیقه با رب و میذارمش کنار. اولین چیزی هم که به این ماهیتابه اضافه میکنید هویج تفتش میدید تا نرم بشه و باقیش هم بهتون میگم تو مرحله بعد. فقط تنها دقتی که بکنید اینه که حرارت رو نذارید پایین بیاد. با شعله زیاد سیر و پیازم بهش اضافه کردم. خب دیگه اینا هم فقط میخوایم تفت بدیم که نرم بشه. این هم یه سری ادویه ها میخواد برای درست کردن سسش. این هم به اندازه نوک قاشق فلفل سیاه، یک کوچولو زردچوبه برای اینکه کمک کنه بو ذوقش گرفته شه و یک کوچولو هم پودر سیر. پیازم که خودش داره. یه کوچیکم اورگانو به سسش اضافه میکنیم. خب اورگانو کمک زیادی بهش میکنه، سعی کنید تو غذاهاتون هم استفاده بکنید. حالا رب نیاز داریم، 1 و 2 تا قاشق رب رو بهش اضافه میکنید. بعد اینکه رب رو اضافه کردید به مدت 3 الی 4 دقیقه تفتش میدید به این شکل با سرعت بالا. خب حالا توی این مرحله آبم بهش اضافه میکنید. ممکنه براتون سوال پیش بیاد که چقدر باید آب اضافه کنیم. آب رو باید به اندازه اضافه کنید که تا کمر بادمجونا آب پر بشه. تا کمر یعنی نصفه. آره نصفه میشه تا کمر. قدیما میگفتن چه خبر، میگفتن برف اومده تا کمر. حالا این هم حکایت همونه، تا نصفه یعنی تا کمر بادمجونا آب پر میکنیم. حالا در اینو میبندم، میذارم سسم جا بیفته به مدت 30 دقیقه و بعد تو این فرصت میریم سراغ بادمجونا. خب من همیشه آخر کار نمک رو اضافه میکنم. هم به این گوشت نمک اضافه کردم به میزان لازم و هم به سسم که داره جا میفته. میریم سراغ گوشتا. به 4 قسمت ناعادلانه تقسیمش میکنیم. اگه مهمون داشتید کمه برای مهمون و زیاده برای خودتون. به چه شود. اینم اینجوری یه فشار کوچیکم بهش میدید که یعنی تا کمر فقط کاری کمری، یه فشار کوچیک میدید که تا ته پر بشه. این از این. خب نه میرسه به همش. خانومم نگرانه، میگه به اون یکی ها نمیرسه. نه اون آخریه یه قاشق بیشتر توش جا نمیشه. خانومم خیلی به تساوی هنگام غذا اهمیت میده و دوست داره که همش کامل تقسیم بشه، ولی من زیاد تو کارش نیستم. میگم فقط پرشه بره، هر کی سهمش هر چی افته. آخر بیا میگه آخری برای خودت. چشم. اینم از این. به چه شود. خب ببینیم اینم از این. حالا آخری هم پر میشه، خیالتون راحت باشه. فقط فیلمو گرفتم تا انتها ببینید. گوشتا رو پر میکنید و پوش میدید به سمت پایین. این خیلی مهمه که پوش بدینشون که جای خودشون رو باز کنن. این از این. و دیگه سس هم آماده شد. مرحله بعد رو بهتون نشون میدم.
حالا مرحله آخر یه مقداری که آبش بخار شد، اینم از عصاره گوشتمون. عصاره گوشتم خردش میکنم و میذارم که بجوشه. حالا چرا نمک آخر اضافه کردم؟ چون این عصاره گوشت خودش هم نمک داره، حواستون باشه اینو اضافه کنید. عصاره گوشت هم اضافه کنید، سسش خیلی شور میشه. سسمون تقریبا داره جا میفته، قشنگ روغن انداخته. یه 10 دقیقه دیگه قل بخوره ورش میدارم و مرحله بعد فیلمو بهتون نشون میدم. سسا رو منتقل کردم به این ظرف و یه کوچولو هم روی گوشتا از آب سسمون اضافه میکنم به این شکل. خب نگاه کنید دقیقاً تا نصفه های بادمجونا پر شده. حالا کاری که میکنم اینه که یه فویل روی این میکشم و میذارمش داخل فر با حرارت 180 درجه سانتیگراد. زمان زیادی هم نمیخواد بمونه، فکر میکنم 15 الی 20 دقیقه بمونه کفایت میکنه. اما فر با فر فرق میکنه، ضخامت بادمجونا فرق میکنه، پیرکسی که استفاده میکنم فرق میکنه. لطفاً وقتی که اندازه ها رو میگم خودتون دقت بکنید و سرکشی کنید، ببینید هر زمانی که کافی بود درش بیارید بیرون. بعضیا به همین آقا جوادی شما گفتی انقدر، خب فر من با فر شما فرق میکنه، سانتیگراد فرق میکنه با اونی که فارنهایت. یه سری مشخصه ها هست دیگه، آدم باید خودش دقت بکنه و متوجه بشه. بس تون هم نمیخواد بهش سر بزنید، بعد 10 دقیقه بهش سر بزنید، اگه پخته بود ورش دارید. میرم اینو بذارم رو فر رو برگردم. اینو از فر در آوردم و ببینیم چه شود. به به. فقط این فویل رو که روش میذارید مراقب باشید بخارش خارج نشه. فویل رو حرفه‌ای حسابی دورش لول بکنید، بذارید که این اوکی بشه. از این و یه قاشق کوچیکم بیارم. موقع سرو کردن میتونیم یه کوچولو از آبشم به این شکل روی گوشتش بریزیم، چون ممکنه خشک باشه. به هر حال وقتی فرو حرارت تابشی داشته باشه از بالا حرارت میزنه. میبینید یه مقدارم گوشتا برشته تر شده، همینو بهش بزنیم کفایت میکنه. این آماده سرو کردنه. برای هر نفر یه دونه میذارید، یه ذره سس و سلام، تموم شد. دوستتون دارم و بهترینا رو از خدا براتون آرزو میکنم همیشه. دمتون گرم هر جای دنیا که هستید. ملبورنم تو قرنطینه است برای 42 روز. فکر میکنم فرصت خوبی باشه که منم بتونم. چی شد؟ یه هفتهش گذشته. یه هفته این قیافه رو میبینید، قیافه یه هفته یعنی 6 هفته بشه اینجوری حسابی به قول معروف قیافمون تغییر میکنه. اینم از این. دمتون گرم. لینک چاقوها رو این پایین براتون میذارم. فقط ما 1 ساعت از خونه میتونیم خارج بشیم و اون 1 ساعت هم سعی میکنم که برم مواد غذاییمو تهیه بکنم و بیام. البته نه هر روز، وضعیت خیلی بحرانیه تو ملبورن. امیدوارم که برای شما بحرانی نباشه و به خوبی این واکسن هم به زودی زود پیدا بشه و مردم دنیا رها بشن، اما خاطرش فراموش نشدنیه. دم همتون گرم. خدایا رو نگهدارتون.